سلام، خوش اومدید به چنل من. اسم چنل من بلوروخه. امروز اومدم راجع به یک موضوعی به نام انعطاف پذیری یا رزیلینس حرف بزنم که یک چیزیه که شاید زیاد نشنیدید یا بهش توجه نکردید و میتونه شاید دریچه‌ای باشه برای انعطاف پذیری بیشتر در آینده. وقتی مشکلات بیشتر میشن، غلبه میکنن، یه دفعه یه موضوع استرسی بهتون وارد میشه، ممکنه مثلا یکی از عزیزانتون تصادف کنه، خبرشو بشنوید، اخبار مثلا جنگ و اینا که به هر حال این ور اون ور هست. به هر حال انواع و اقسام اتفاقها ممکنه یه دفعه قبل از اینکه اصلا بهش فکر کنید که ممکنه این اتفاق براتون زندگیتون بیفته و یه جورایی باعث استرس بسیار شدید بشه و یه جوری تراما و یه ضربه روحی بسیار شدید بهتون بخوره و هر لحظه ممکنه این اتفاق بیفته به دلایل مختلف، شرایط مختلف، سنهای مختلف و یه چیزیه که غیر قابل پیش بینی و غیر قابل کنترله که همیشه سیف باشیم، همیشه اتفاق نیفته و به همون جوری که میخوایم همه چیز پیش بره. پس یه چیزیه که باید یه جورایی خودمون رو آماده کنیم، مثلا بدونیم وقتی یه اتفاق خیلی بدون اینکه آمادگیشو داشته باشیم و پر از استرس و تنش باشه بیفته چیکار کنیم. البته من این چیزایی که دارم میگم بیشتر از لحاظ تجربیات خودمه و یه سری تحقیقاتم خوندم و یک پابلیکیشن و پیپری داشتم روی بچه هایی که در کوچیکی به دلایل مختلف ممکن از کشورشون آواره بشن و به دلایل جنگ، به دلایل اقتصادی مجبور بشن کشورشون رو ترک کنن و سنین کم مهاجرت و پناهندگی رو تجربه کنن که چجوری با تحقیقات مختلف میشه کمک کرد به انعطاف پذیری بیشتر این بچه ها و آسیب روحی کمترشون در سالهایی که بعداً بزرگ میشن و این چیزها رو درک میکنن، این سختی ها رو. و کلن یک موضوعیه که خیلی به نظر من هممون باید بهش دقت کنیم، فکر کنیم، آمادگی پیدا کنیم، مهارتاشو پیدا کنیم و یک چیزی نیست که بگیم که اوه این راهو بری انعطاف پذیر میشی، اون راهو بری انعطاف پذیر میشی. یعنی راه خاصی اصلا وجود نداره. هنوزم توی تحقیقات دارن میفهمن که اوه آیا راهی هست، مثلا راه خاصی هست، راههای بهتری هست، چجوری آدمان رو بهتر انعطاف پذیر کنیم. انواع اقسام پیشنهادها داده شده ولی چیزی نیست که بگیم یک کلید طلایی داره و این کارو بکنی دیگه همه چی خوب میشه و دیگه سفت و سخت میشی و در مبارزه با مشکلات پیروز میشی و این چیزا به نظر من واقعا حتی تحقیق بسیاری هم بشه تو هر شخص ممکنه فرق بکنه، ممکنه یه سری آماری یک نتایج کلی بهتری بدن ولی دلیل نمیشه که او بگیم که مثلا سگ داشتن نشانه بهتر بودن پاسخ به یه سری استرسا میشه پس برین همتون سگ بگیرید، سگ داشته باشید، کمک میکنه. ممکنه برای یه سری کار کنه، برای یه سری کار نکنه. پس این بسیاری چیز شخصیه به نظر من و خیلی باید پرسونالایزد و شخصی بهش نگاه بشه. خودمون اینا بهتر از همه میتونیم بفهمیم و پیدا کنیم و به نظر من از کوچیکی اون بچه قویه، اون بچه موفق میشه، اون بچه با سختی ها بهتر میتونه مقابله کنه که سختی بیشتر دیده باشه، مشکلات رو باهاش بیشتر مامان و بابا توی زندگیش بهش نشون داده باشن. همیشه یه توی حبابی نباشه که سختی نبینه، سختی یه چیز بدیه، اذیت میشه، یه موقع تراما مثلا بره بیرون خطرناکه بهش حمله بشه و هی مواظبت از بچه مامان بابا بکنن. به نظر من این نتیجه منفی تری روی بچه خواهد داشت و بزرگیش و سخت نشدنش، مبارز نشدنش و هرچی مامان بابا بذارن بچه بره مشکلات رو بیشتر ببینه، زندگی رو ببینه، حتی اگه سختی دارن به بچه یاد بدن که چجوری میتونه اونم یاد بگیره که از سختی ها
باشون کنار بیاد و دست و پنجه نرم کنه و همش مامان و بابا نباشن، سختی بکشن و بخوان اونا حلش کنن و حتی بچه را بیارن دخیل کنن و یاد بگیره. پس به نظر من یه چیزیه که اگه خانواده‌ای مرفهه و مشکلی اونقدر نداره سعی نکنه جلوگیری ازش بکنه. اتفاقا یه چیزیه که برای آینده بچه سختی کشیدن چیز خوبی میتونه باشه و نه اینکه حالا سختی باشه که روانی بخواد خیلی اذیتش بکنه، ولی سختی کوچیک و کلا تو معمولی در زندگی چیزیه که به نظر من بهتر میکنه. مثلا اونایی که بچه بودن بیشتر با میکروب ها کار کردن، با گل بازی کردن، وجود میکروب ها توی زندگی جلوگیری ازشون نشده. نشون داده شده طی تحقیقات که وقتی بزرگ میشن حتی ایمیون سیستم و سیستم ایمنیشون و دفاعیشون حتی ببخشید بهتر میتونه کار کنه و پاسخ بده به انواع اقسام میکروب ها. چرا؟ چون که از بچگی باشون آشنا شدی، سیستم بدنیت آشنا شده، کار کرده و یه چیز نرمالی شده براش تا یه چیز این چیز بدیه نه یا جلو من. و اونایی که خیلی استرلیزه شدن و مواظب بودن که دستشون به سیاه‌سفید نخوره و میکروب یه موقع تو بدنشون نیاد، نشون داده شده تحقیقات که بعداً سیستم ایمنی ضعیف‌تری دارن، میکروبا بیشتر بهشون اثر میذاره و خلاصه اون نظری که فکر میکنن کمتر بهتره اتفاقاً برعکس شده، بیشتر بهتره. وجود داشتن اون چیزایی که طبیعیه تو زندگی، میکروب هست، حالا بچه میخواد بره بازی کنه بیرون، به هر حال اگه جلوگیری بشه میتونه ضررها بیشتر داشته باشه تا خوبی ها. با اینکه مامان و بابا فکرشون کمک به بچه است، ممکنه در این حال جالب نباشه. خب حالا برمیگردیم به انعطاف پذیری. رزیلینس یه چیز خیلی بحث برانگیزی شده و خیلی میدونن که کمک میکنه به بهتر پاسخگویی به مشکلاتی که آدم تو زندگیش پیدا میکنه و برای هر کسی گفتم میتونه فرق داشته باشه. و مثلا ببینید یک بیماری خیلی شدیدی شما ممکنه بگیرید، مثلا سرطان، و یه چیز خاصی تو زندگی دارید که بهتون امید میده، حالتون رو بهتر میکنه، مجبورتون میکنه به جنگیدن، امید بهتون میده به جنگیدن، سختی هایی که دارید تو مسیر رو بهتر میتونید باشون کنار بیاید، یه دفعه خوردتون نمیکنه بریزدتون تو زمین و در نتیجه فلکسیبل میشین، رزیلینت میشین به انگلیسی و همون انعطاف بیشتری پیدا میکنید با مواجهه با مشکلات. و هرچی انعطافتون بیشتر باشه، کمتر روی سایکولوژی و روی روانتون اثر منفی میذاره و کمتر حتی میتونه باعث مشکلات فیزیکی بشه، چون همون جوری که میدونید روح و روان و منتال هلت و اینا خیلی اثر مستقیم میتونه بذاره روی بدن و فیزیک آدم. هرچی مثلا استرس بیشتر باشه ممکنه یه دفعه بیماری دیگه بگیرید، بیماری خود ایمنی مثلا بعضی موقع میگن خیلی استرس های شدید میتونه باعث وجودش بشه و اتفاقهای محیطی در واقع ایجاد باعث میشه که به هر حال این روان و محیط ها اینا که فیزیک هم آسیب ببینه. خب حالا به کجا رسیدیم؟ به اینکه یه بیمار سرطانی مثلا میتونه بچه داشته باشه، دیدن بچه‌هاش حالشو بهتر کنن، با دیدن اونا امید بگیره، روزهای سختی باشه که بخواد تسلیم بشه ولی با دیدن اونا به مبارزهش ادامه بده و اونها باعث بشن که این طرف روانش رو بتونه کنترل بهتری بکنه، سختی ها رو یه دفعه نذاره بکوبننش و به هر حال به مسیر رو به جنگش ادامه بده. این میتونه توی همون بچه‌ای که مثلا به هر حال مهاجر شده و پناهنده شده به دلایل مجبوری، حالا هر چیزی کشوری یا جنگی یا سیل اومده، زلزله اومده، کشور آب و هواش خراب شده، هر دلیلی میتونه باشه، به هر حال مجبور بشن پناهنده بشن به یک کشور دیگه ای و این بچه ها خیلی
همون موقع به هر حال تغییرات شدید یه دفعه توی همه چی پیدا میکنن، همه زندگیشون عوض میشه. مامان بابا یه عالم استرس دارن، حالا شاید اصلا مامان بابایی هم نباشه، مثلا فوت کنن توی اون جنگ و تنها بچه باشه دیگه، از همون موقع بخواد به هر حال با کمک هموطناش پناهنده بشه. و این بچه کلا در این موقعیت انواع و اقسام مشکلات رو همون لحظه که داره میچشه که در آینده خیلی ممکنه اثرات خیلی زیادی روی روح و روان و فیزیکش داشته باشن. و خیلی مثلا میتونیم بگیم که اون بچه مامان و باباش هنوز زندن و مامان و بابا هم دارن خداشون توی یه عالم تغییرات و سختی و زبان بلد نباشن، پول نداشته باشن، زندگیشون یه شکل دیگه بشه، مجبورشن بیماری هایی تو مسیر بکشن، بیماری های جسمی، دکتر نداشته باشن، مراقبت نداشته باشن، انواع اقسام مشکلات هم تازه مامان بابا دارن و مامان بابا تازه دارن با مشکلات خودشون و زندگی خودشون دست و پنجه نرم میکنن. این وسط بچه فراموش میشه، به نیازهای اولیه و روح و روان بچه دیگه اونقدر دقت نمیشه و نادیده گرفته میشه. و یه سری کارهایی که میتونن بکنن اینه که مامان بابا و بچه ها رو توی یه ستینگ کلینیکی بیارن، باهاشون کار کنن، با هم حرف بزنن. این کامیونیکیشن کردنش خیلی مهمه که اصلا حرفاشون رو به هم بزنن، حرف دلشون رو بزنن، مشکلاتشون رو بگن چه حسایی دارن که مثلا مامان باباشون رو تو این همه استرس میبینن، این همه گریهشون رو میبینن، این همه سختیشون رو تازه مامان بابایی رو میبینن و دلشون ناراحت میشه که اینا نمیتونن هیچ کاری بکنن چون بزرگسال نیستن بخوان به هر حال یه کمک دستی باشن برای اون مامان بابا. و این با هم حرف بزنن و مامان بابای درک بچه رو بیشتر بکنن، یادشون بیاد که نه تنها خودشون این وسط دارن خیلی ضرر میبینن، بچه هم خب داره ضرر میبینه و یادآوری بشه و خیلی با هم تمرین کنن و بتونن سعی کنن که همدیگه رو بهتر درک کنن و به هم کمک کنن. و اینجوری کمک میکنه به اون بچه که مامان بابایی هم هستن که منو میبینن، اونا هم دارن کمک میکنن به این تغییرات، منو درک میکنن و اینجور حالتهای برای روانشناسی یکی از کمک کننده ترین راههایی بوده که به اون بچه ها کمک میکنه که درک و توجه بهشون بشه. و ممکنه برن کشور غریب بولی بشن، مسخره بشن، اونایی که مال اونجان بگن که تو تازه وارد و تو مهاجر و پناهنده اینجا چیکار میکنی، زبون بلد نیستی. بچه ها به هر حال اذیت میکنن، همه اینم تازه تو جامعه یا عالم مشکل قبول شدن با اون جامعه رو داشته باشه. و به هر حال تو هر سنی میگم میتونه این اتفاقات بیفته. به نظر من خودم کاری که میکنم، چون میدونم هر لحظه ممکنه هر اتفاق بیفته، اولندش یه جورایی با خودم قبول کردم که خب دیگه اتفاق ممکنه بیفته هر لحظه و اگه افتاد حالا چیکار کنم. و اینکه نگم که کاش که این کار کرده بودم، کاش که اون کار کرده بودم، اتفاق نیفتاده بود. بعضی موقع غیر قابل کنترله، یه دفعه یه اتفاق میفته، ممکنه یه دفعه زمین لرزه بشه، همه چی بیاد پایین، هر چی داری خراب بشه و جون سالم به در ببری. و کاری که میکنم من تا حالا به شخصه خیلی سعی میکنم خودم رو قوی کنم و هر اتفاقی که میفته خودم رو توی موقعیت سخت بذارم، توی موقعیت چالش پذیر بذارم و خودم رو قوی کنم به هر دلیلی، به هر روشی. خودم یادم میاد که من دوچرخه سواری میکردم و خیلی سال جلوگیری کردم از خودم که اصلا برم ماشین بخرم، چون میخواستم سختی بکشم و دوچرخه سواری کنم یا به هر حال با روش‌های مختلف اتوبوس و قطار اینا اینور اونور برم. یکی از دلایل مهمش این بود که میخواستم خودم رو قوی کنم که عادت آسون نباشه برام پامو بذارم تو ماشین، زود برسم به یه جای دیگه و سختی بکشم. و حتی توی هواهای بد بسیار، باد شدید، بارون شدید، جوری که اصلا خطریه تو اون موقع حتی بخوای دوچرخه سواری کنی هم میرفتم و
وقتی این کارو میکردم همون لحظه خیلی ترس داشتم، همون لحظه میگفتم وای چیکار داری میکنی، ممکنه یه چوب مثلا با این باد شدید بیاد رو کلت الان، یا باد اینقدر بزنه که کنترل از دست بره، چرخت بیفته. بعضی موقع اینقدر باد شدید بود که واقعا خیلی خطرناک بود و خودم تو این موقعیت میذاشتم چالش میکردم، حتی تاکسی نمیگرفتم. و وقتی که این کار تموم میشد احساس قوی بودن، احساس افتخار به خودم، احساس اینکه تونستی این موقعیت به این سختی یا خودتو گذاشتی توش، چالش کردی و تونستی ازش موفقیت بیای بیرون و زنده بمونی و اتفاق نیفته. خدا رو شکر تا اتفاق نیفتاده. و همین چیزای کوچولو کوچولو که خودم رو میذاشتم توش و ایجاد میکردم برای خودم باعث شد که خیلی یواش یواش کوچولو کوچولو خودم رو قوی کنم و هرچی بیشتر احساس میکنم سختی بکشم، موقعیت سخت باشه برام بهتره و بهتر قوی میکنه. قوی منظورم فکری و احساسی و یه دفعه تغییر حالت ندم، یه دفعه ایموشن تغییر نکنه، خودم رو سفت و سخت نگه دارم توی موقعیت های سخت روحی روانی. و دیگه چی، مثلا یادمه توی لابراتوری کار میکردم، یعنی استودنت بودم و بعضی شبا اصلا توی لابراتوری میخوابیدم و توی زمین سخت میخوابیدم، یعنی میگفتم که خب الان این زمین سخته، نباید برم رو تختم بخوابم که این زمین سخت منو سفت کنه و سعی کنم که این چالش رو داشته باشم که جاهای دیگم بتونم بخوابم. حتی مثلا میرفتم کمپینگ، توی کمپم توی کوهنوردی اینا شب بخوابی، روی زمین سخت بخوابی، اونم دوباره خیلی سخت خوابیدن و خودم از اون نرمی و اون چیزی که همیشه عادت دارم و اون چیزی که بهش عادت دارم میکشم بیرون و اینجوری یه چالش میشه که او نگاه کن تو تونستی. به خودم دارم میقبولونم که تو میتونی تو شرایط سخت باهاشون غلبه کنی، خودتا وفق بدی. وفق دادن خیلی مهمه و بتونی حتی اونجا یه موقعیتی که خیلی خطرناکه، ممکنه خرس بیاد، ممکنه هر اتفاقی بیفته تو اون جنگلا، بخوابی یا مثلا زنده بیای بیرون. خب من دارم مثلا حالت شدیدشو میگم الان به ذهنم میاد، ولی موقعیت کوچولو کوچولو هم حتی خودم رو سختی میدم و سعی میکنم راه آسون نرم، راه سخت برم و این به نظر خودم شخصا خیلی کمکم کرده که موقعیت‌های سخت که پیش میاد دیگه همین که به خودم اعتماد دارم که موقعیت سخت قبلی تو تونستی باشون راحت یعنی انجام بدی و احساس افتخار و احساس قوی بودن بکنی. و حالا خب این که چیزی نیست، این هم مثل اونا مثلا قراره به هر حال چیزی که من نخوام، خودم نخوام پیش بیاد و دیگه میتونم بهتر باهاش کنار بیام، انعطاف پذیری بهتر، قبول کردن موقعیت بهتر. یه دفعه ممکنه یه اتفاق بیفته اصلا قبول کردنش سخته، تا اینکه بخوای باش کنار بیای بگی این اتفاق بد افتاد، تا بخوای باورش کنی ممکنه طول بکشه و ریاکشن و اون عملکرد دیر باشه به اون موقعیت تا بتونی درستش کنی. و کلا تو این مواقع تونسته کمکم کنه. البته نه اینکه پرفکت همه چی عالی بتونم ریاکت کنم و واکنش نشون بدم، ولی خیلی کمکم کرده و این اعتماد به نفسی که تو میتونی تو موقعیت‌های سخت، تجربهشو داشتی، تونستی و حالا اینم میتونی و اون خود باوری کمکم بکنه که انعطاف پذیر باشم. و دیگه چی؟ و آره دیگه، خلاصه این نظر شخصی من بوده، تجربه شخصی من بوده که تا حالا کمکم کرده. مدیتیشن و مراقبه کمکم کرده که بتونم رگولیت کنم و اون تغییرات یه دفعه شوک و استرس و بهتر با خودم کنار بیام که بتونم باهاش موقعیت رو حل کنم. و کلا مدیتیشن هم به نظر من، مراقبه یه چیز خیلی خوبیه برای کنترل احساسات. اصلا احساساتتون رو بفهمین، درک کنین. اگه موقعیت استرسایی پیش میاد اصلا استرس رو حس کنید، درک کنید وجود داره. بعضی موقع اصلا نمیفهمیم و ممکنه رو قسمت فلایت اند فایت بیافتیم، قسمتی که یه دفعه بخوایم تو اون موقعیت زنده اصلا ببینیم بیرون میایم یا نه و همه چی توی مغزمون یه دفعه استاپ بشه و یه دفعه مغزمون هنگ کنه و نتونیم هیچ کاری بکنیم. و
چجوری جلوگیری کنیم که بتونیم هنگ نکنیم، اینکه تجربه سختی داشته باشیم. حالا چه تجربه سختی واقعی که حالا تو زندگی پیش اومده، چه تجربه ساختگی که خودمون برای خودمون ایجاد کردیم. و به نظر من هر سختی که تا حالا کشیدید، چه واقعا دلتون میخواسته چه نمیخواسته، از بچگی همش کمک بوده برای بزرگسالی که بتونید بهتر با مواقع سخت آینده و بزرگسالی باش کنار بیایید و باش مقابله کنید. و هر اتفاق سختی که افتاده واقعا به نظر من یه چیز مثبتی میتونید بهش نگاه کنید. اگه چیزی نکشتهتون، قویتون کرده، و اگه واقعا نمردید، واقعا یه چیزیه که قویتون کرده. حالا چه خودتون میفهمید چه نمیفهمید، قوی شدید. این قویه دوباره فکریه و قویه انعطاف پذیریه و اینکه بتونید در مواجهه با شرایط استرس‌زا و حتی ممکنه استرس خیلی طولانی بشه، چند ماه طول بکشه و خودتون اون وقت فراموش نمی‌کنید، یادتون به خودتون هست، میدونید که به خودتون باید برسید، مراقبت از خودتون بکنید، نذارید اون موقعیت سخت بکوبوندتون و تازه تا بخواین پاشید و خودتون رو درست کنید و از اول بسازید، خیلی طول میکشه. و این انعطاف پذیری میتونه اون زمین خوردنه را مقدارش رو کمتر کنه، پا شدنه رو زودتر کنه، زودتر پاشید، زودتر به زندگی قبلی یا زندگی که حالا جدید شده براتون ایجاد کنید. و میدونم موقعیت های انواع و اقسام موقعیت ها هست که واقعا قابل مقایسه نیست. یهو ممکنه بچه باشید و خدای نکرده مادر و پدر رو از دست بدید و اون خب یه دمیج و یه چیزیه که واقعا اصلا قابل تصور نیست و نمیتونیم بگیم او این خوبم که برام چیز خوبی بود و سختم کرد و قویم کرد. میدونم موقعیت تا موقعیت فرق داره، ولی من موقعیتی که دارم میگم حالتیه که زندگی، سختیایی که همیشه با زندگی هست و پایین و بالاییش، و اینکه ممکنه اینقدر پایینی داشته باشید که خسته بشید و گیواب کنید و تسلیم بشید، و وقتی این مهارت رو داشته باشید که خودتون رو قوی کرده باشید و حالتون خوب باشه، بهتر میتونید با سختی ها کنار بیایید و مبارزه کنید و بعدش هم به خودتون خیلی افتخار میکنید و احساس اینکه من تونستم، من به اونجا رسیدم بکنید و حالتون رو بهتر بکنه. امیدوارم این ویدیو براتون جالب بده باشه و برید راجع به انعطاف پذیری، رزیلینس بیشتر بخونید اگه دوست دارید و یاد بگیرید. خیلی راه و روش ساختنش هست، بهتر کردنش برای هر کسی گفتم میتونه فرق داشته باشه. حتی برید برای خودتون بفهمید چی حالتون رو کمک میکنه به استرس کم کردنتون و کمک بهتون میکنه که امید به زندگی بگیرید و حالتون رو بهتر میکنه. و خلاصه همین دیگه موضوعی بود که برام خیلی جالبه، روش تحقیق کردم، روش خیلی فکر کردم و دارم سعی میکنم روش کار کنم که خودم رو قوی کنم. هر دفعه همیشه روش دارم فکر میکنم و کار میکنم و قوی میکنم و هرچی قوی تر بهتر. امیدوارم براتون جالب بوده باشه. فعلا خدافظ.